خدا شد. آقا شروع تصویر کنید. شما بسیار شما خوبه، صدا بسیار از چه زمانی درگیر این هک ذهن شدید آقای رجب، آقای بابک خان؟ والا از سال 2003 تا به حال من با این گرفتارم، ولی این جریان قبل از 2003 در حقیقت به صورت دیگری اتفاق افتاد. من اوایل یه صدای زیزی توی گوشم میشنیدم، بعد صبحها که بلند میشدم راجع به یه مسئله‌ای که مشکلی که با یه نفر داشتم و حل شد واسه من، هیچ به اون فکر میکردم بی خود بی جهت. بعد از زنم میپرسیدم تو وقتی ساکت همه چیزی نمیشنوی؟ میگفت نه. بعد از یه مدتی از توی اتاق کارم یه زن و یه مرد و اینها شروع کردن به صحبت کردن با من و اولش خیلی مسئله ساده بود، سرصدا نبود، هیچی نبود. صحبت میکردم، تو خونه بودم صحبت میکردم، تو فروشگاه میرفتم صحبت میکردم، هر جا میرفتم اینا بودن. یک مدت زمانی از این گذشت تا عاقبت یک روز اینها آمدن گفتن که ما از سسید در اسپانیا هستیم. مثل اینکه اون معمولی که این حرفو میزد نمیدونست که در اسپانیا کسی که این کاری میکنه اسمش سسید نیست، چون سسید یه دونه سازمان دولتیه، آمار میگیره این و اون و اونو، اینم جزءش هست در حقیقت، ولی این رو کارو صنعی میکنه در اسپانیا، اون نمیدونش. بعد عاقبتش اومد گفت ما سیاهی مخوف هستیم و منم خندم گرفت، گفتم آقا چرا مخوف؟ و بعدش هم شروع کردم به اصطلاح، من رفتم توی سالن و گفتم که آقا با من چی کار دارید؟ این حرفا چی مزخرفا چی؟ یه خانمی برگشت من گفت تو خیلی آدم بی تربیتی هستی و اینجور چیزا. به اسپانیایی گفت چولو. بعدم من فهمیدم که مسئله خیلی سخته. به حال همون روز سوار ماشین شدم به این خلاصه قصد که بزنم اصلا تمامش بکنم خودم، چون فهمیدم که ماجرا از چه قراره. نکردم این کار رو، برگشتم. بعد اینها شروع کردن به فرستادن یه چیزایی مثل سوزن به سر من، میزدن به سر من و میسوختش و بعد میگفتن اوترو و میرفتم توی سالن میشستم، پای من رو تکون میدادن، دست من رو تکون میدادن. روز اول به من گفت که حضرت اشرف سلام بودم، حضرت اشرف که حرف مزخرف چیه. و از اونجا به اصطلاح دیگه شروع کردن به آزار و اذیت من. من با پلیس تماس می‌خواستم بگیرم که نگرفتم، یعنی پلیس اصلا قبول نمی‌کرد و خلاصه به این نتیجه رسیدم که باشم برم هلند که دست اینا خلاص بشه. ولی در تمام راه توی هواپیما همه اینا با من بودن. در هلند هم در حقیقت من اول رفتم خونه که رفقام، بعد اونجا یه روز اومدن و یه صدایی تو گوش من انداختن که همین شیشیه که الان تقریبا از 2003 تا حالا ادامه داره و بعد راجع تمام زندگی من صحبت کردن، بچگی من، از اینکه من زنم اسمش چیه چه میدونم، میگفتم من خواهر سرطان داره، خبرهای بسیار بد و تکان دهنده. و آخرش هم به من گفتن که تو برو بیرون و رضا شاه میخواد بیا تو رو ببینه. ما به حال تو این وسط مونده بودیم و بدون پاسپورت بلند اومدیم بیرون و یعنی پاسپورت همراهم بود ولی چیزی که نداشتم در حقیقت آدرس خونه و تلفن خونه این جوون بود. فقط کامپیوترم نبود. چی همونا. رفتم توی خیابون و گفتم برو مغازه بشین. رفتم نشستم و چند ساعتی طول کشید و خلاصه با شروع کردم به آزار و اذیت و من فرار کردم و رفتم توی یکی از این باغایی که توی هلند هستش. پلیس اومد منو گرفت. فرداش بودم واسه اولین بار رفتم تو پلیس و گفتم جریان اینطوریه و من یه مدتی زندانی کردم و ولم کردن و بعد شب تا ساعت 12 من تو خیابونا میگشتم. به من گفتم برو چه میدونم سفارت اسپانیا یه ویزای آمریکا بگیر و بیا آمریکا و فلان بیسار.
ما رفتیم و تا 12 شب غذا نخورده بودم، خلاص رفتیم یه رستورانی هندیه داشت میبست، آدم خوبی بود، خیلی غذای واسمون جور کرد و بعد همون شب من دقیقاً الان دیگه 24 ساعت میگذره از این مسئله، من رفتم توی هتلی خوابیدم و بعد از 20 دقیقه که من خوابیدم اینها با سر و صدای زیاد من بلند کردن و گفتم برو تو خیابون، برو پشت پنجره نگاه بکن یه نفر داره میاد. من اون وقت نمیدونستم که اینا با چشمای من میبینن. من رفتم ببینم آره یکی داره میاد و بعد خلاصه کچلوارم هم گرفتم دستم و عینکم هم جا گذاشتم و رفتم یه دونه پلیس جلوی همون هتل بود اون تو، به اونا گفتم یه همچین جریانی و بازم ما رو اونجا نگه داشتن و همینجور به من حرف میزدن و راجع به مسائل سیاسی خیلی چرت و پرت میگفتن. این مسائل ببخشید من یه سوالی بپرسم، با چه زبانی صحبت خلاصه بازم منو ول کردن. یعنی با اسپانیایی شروع شد؟ اولش با زبان اسپانیایی شروع شد، بعد همین بعد راجع به مسائل سیاسی کجا صحبت می‌کردن؟ راجع به مسائل سیاسی کجا؟ البته فارسی هم حرف می‌زدن. از مسائل سیاسی ایران صحبت می‌کردن، چون قبل از اینکه اینا منو بگیرن من در یکی از همین چیزها هست به نام پالتالک اون تو خیلی فعال بودم و عمیقاً هم معتقدم که باید در ایران احزاب سیاسی سکولار ساخته بشه، از این وضعیت در اومد. واسه این کار خیلی تلاش میکردن. اونجا هم سلطنت طلبها بودن، هم کمونیستا بودن، همه اینها بودن. من از اونجا که سابقه کنفدراسیون داشتم و اصلا سابقه حقیقت چپ رو داشتم، با همه اینا در میافتادم و میگفتم از چرت و پرت میگین و خلاصه از اونجا در حقیقت درد من گرفتن به آمد. مسائل سیاسی هم که صحبت میکردن مثلا چه میدونم با آیت الله خامنه‌ای حرف بزنم به زبان اسپانیایی حرف میزنن. شما میدونید که اروپایی اصلا نمیدونن ایرانی‌ها عربن یا فارسن. اینها چجوری مسائل سیاسی ما رو میدونستن؟ یعنی من میخوام به هویت این گروه و دسته پی ببرم. خب میگم به شما هم جالبه توی هلند که من بودم اینا به تمام زبانایی که من بلد بودم حرف میزدن. مثلا به من گفتم پاشو برو، من این روز دوم در حقیقت به من گفتم میخوایم بکشیمت، منم گرفتم روی دونه سکو خوابیدم روی یکی از این مبلایی که توی خیابونه، گفتم آقا بزن بکش، نزد. بعد گفت برو فرودگاه آیا توی هلند، اونجا پاسپورت بگیر و پول بگیر و پاشو بیا آمریکا. رفتم اونجا، یارو زنی‌ها گفتن چی میگی اصلا؟ و تو همون زمان گفتن که القاعده و چه میدونم یکی از این گروه‌های تروریستی اینجا دنبالتن، میخوام بکشنتون. من رفتم سوار هواپیما شدم، باز برگشتم به اصطلاح اون جایی که تو هلند بودم، تو شهر آیا. بعد به من گفتن که اون یارویی که اون رو هسته واسه سرخ هست میخواد تو رو بکشه. من گفتم راست میگی، یه نفر اونجا لباس سرخ وایساده. من شروع کردم به دویدن از ترن، اومدم بیرون از ایستگاه ترن، 1 کیلومتر دویدم رفتم تا جایی که پلیسا بودن این دو چیزا، بهم گفتن من پناه بدید. بعد اینا در این زمان هی به من میگفتن یه نفر پشت سبزه‌ها ایستاده میخواد تو رو بکشه، یه نفر اونجا ایستاده، همینجور حرفای تهدیدآمیز، نه هی میخوان تو رو بکشن و فلان و بیسار مسائل. من با پلیس صحبت کردم که لطفا من بشون توی ماشینتون که به اصطلاح در امان باشن. پلیس گفت آقا برو مشتی به کارت برس و این چیزا. منم خلاص دیگه دیدم آخرین راه اینه که اینو تحریکش بکنم. یعنی شما اینقدر مود رو باور کرده بودید توی زندان؟ بعد دیگه الان باید بله. من اون وقت اصلا نمیدونستم ماجرا از چه قراره، نمیدونستم اینا با چشمای من میبینن، نمیدونستم اینا با گوشای من میشنون. اصلا در یه حالت به اصطلاح کاملا بدی بودم. تمام این مسائل اینا قبل از اینکه من از اسپانیا به هلند برم یارو من یک حمله قلبی شدید دادن که دخترم منو برداشت بردش دکتر و فلان میشه، گفتن چیزی نیست. بعد
تمام این مسائل هم اینجور آغاز شد که قبل از اینکه اینها بشه صحبت بکنه اینجور چیزا، من رادیوی ماشینم عوض میشد امواجش، اینا با من حرف میزدن، از تو تلویزیون گوینده تلویزیون راجع من حرف میزد. بعد یه روز من روی مبل خوابیده بودم، این پس کله من اینجا که هیپوتالاموس هست، همین 1 سانتی متر کوچیک، یه چیزی مثل برق زد، بلافاصله قلب من گرفته شد و بعد من دیگه شروع کردم به شنیدن صدای اینا. این قبل از رفتن به هلنده، یعنی در همین خب من میخوام یه حول و سوال از حوشی که شما من تو بپرسم. اسپانیا بودم شما میگین که با کله زدین تو صورت پلیس. یه آدم نرمال، یکی مثل من، یکی مثل شما، اجازه بدید من سوالم تموم، در حقیقت یک هفته بعد از این جریانات یه آدمی به اصطلاح با شخصیت نرمال مثل من مثل شما، خب این آدم اصلا شما ممکنه، من مطمئنم تو عمرتون با کسی درگیر نشدید تا چه برسه بخواید به پلیس به اصطلاح حمله کنید. میخوام بدونم که حال شما چطور بود، علتش چی بود؟ نه، علت این کار این بود که پلیس رو تحریک کنم. علتش این بود که من پلیس رو تحریک کنم که من رو بشینم تو ماشین و در حقیقت در دست پلیس باشم، چون من واقعا باور میکردم که یه نفر پشت سبزه ها و پشت چمن ها هست، پشت این چیزایی که توی خیابون ها میذارن سبز هست و این دوستا بلنده، این میخواد منو بکشه. چون واقعا فکر میکردم این یارو پیرن سرخی که میگن توی این ایستگاه ترن بود میخواد منو بکشه. من پلیس در حقیقت پناه برد. یعنی باور شما من بهش توهین کردم به این ترتیب، دیگه دید که من نمیتونه منو رد بکنه و مشتی و بله، اصلا حالت عادی نبود. این بند رو وا کردم و رفتم به طرف در که خدا رو شد این پرستاره منو گرفت و عینک همون وسط شکست و منو بردم یه دیوانه خانه که من فکر میکردم که اونجا مثلا یه جای خیلی مهم سیاسی و فلان بیشتر. اونجا من رو 1 ماه حبس زندان کردن. زندان نبود، یه جای بود دیوانه خانه بود، زندان نبود، آزاد بودیم، میتونستیم بریم همه جا، دستشویی میتونستیم بریم که کارگاه مجسمه بسازیم. بسیار رفتار انسانی و خوبی داشتن هلندی‌ها. تا اینکه بالاخره با خانواده من تماس گرفتن، من به دکتر گفتم این مسائل هست. دکتر من حس میکردم که میفهمم من چی میگم و تو مدتی هم که اونجا بودم چندین بار به من گفتن که برو اسباباتو ببند که بری دیگه. من کیفام می‌بستم می‌رفتم در بعد میگم کجا می‌خواد بری. به هر حال بعد از 1 ماه زن من آمد و از اسپانیا و من. خب یه دقیقه من یه سوال بپرسم بابک ها، من یه سوال بپرسم. شما خدمت شما از صداتون یکم قطع و وصل میشه. شما اینترنتتون جایی مشکل داره یا دارید با هندزفری صحبت میکنید؟ صدا مدام قطع و وصل میشه، چرا؟ جایی نیست که اینترنت بهتر آنتن بده که صحبت کنیم؟
درسته. اها. درسته. من اینو میخوام از شما بپرسم، شما میتونید لهجه اینا رو به سوال من آقای بابکان به سوال من جواب بدین. شما می... بله یه همچین چیزی مثل این که هست و اسم یک دونه ارگانیزاسیونی که اون وقت در اروپا یه اسپانیایی ساخته بود به نام آلفردو نیوتو رو به من دادند که من رفتم اون تو با آلفردو نیوتو هم آشنا شدم و با چند تا از این اسپانیایی هم دیگه آشنا شدم و آلفردو نیوتو رو کشتم، البته بهش سرطان دادم کشتمش. به چی میخندید؟ بنویسید منم بفهمم چی شده باز. آقای بعد تشبه بود اینترنت خیلی خرابه، همش قطع میشه میشنوه صدای صداتون. منو؟ بالا میشنوم ولی هی قطع میشه، اینترنتتون خیلی ضعیفه. متاسفم. من میخواستم یه سوال از شما بپرسم. آره میخواستم یه سوال از شما بپرسم. این اسپانیایی اینها به چه لهجه‌ای صحبت؟ نه، به این سوال من جواب بدین. اینا اسپانیایی به چه زبانی صحبت، با چه لهجه‌ای صحبت میکنن؟ یعنی شما میتونید تشخیص بدی که اینا خودشون اسپانیایی هن یا یاد گرفتن این زبانو یا کامپیوتره.
این بیاکتک رو ساختیم که الان هم در همین فیسبوک من شما اگر برید بزنید ایران تیز، ایران TES، نه میرید توی اون، بعد از اینکه این به اصطلاح ساخته شد آمدن گفتن که زیر خونه من یه دونه رستوران میشن اونجا، اومدن گفتن که ما نیستیم، این سیاس تو اذیت میکنه. ولی من خوب اعتراض کردم، گفتم که این اصلا معنا نداره. من هم زن اسپانیایی دارم، هم اسپانیایی هستم، هم 40 سال اینجا هستم. شما چطور به خودتون اجازه چنین کاری رو میدید؟ اونا دیگه دخالتی نکردن، دخالتی هم نمیکنن عملا، نه حتی یه قدم هم برداشتن واسه اینکه من آزاد بکنن. رفتم پیش سفیر آمریکا توی سفارتخانه اسپانیا تو مادرید، گفتن که این آزاد بکنین. اونام گفتن که بهش چیز بدیم بخوره، شیشی اسمش این که میکشه آدم رو، آرسنیک بخوره که بمیره. نه اونا کاری با من ندارم، خیلی هم کم حرف میزنم، هیچ جور کاری ندارم. فقط یکی دو بار چه میدونم یه مشکلاتی پیش اومد از طرف آدمای احمقی که حل شد و رفت. اونا کاری ندارن. اتفاقا احساس منم اینه که اینا از این جریان خودشون اینو ندارن، این از آمریکا میگیرن. مثلا توی انگلستان اگر شما برید MD3 اینو داره. توی سوئد اگر برید، سوئدی ها بهترین شکلشو دارن، اینا خودشون دارن، نه ولی اینجا اینا در حقیقت نخ میگیرن از اونا و اونا به اینا نخ میدن که با ساتلیت اینا ربط پیدا بکنن. بعد در اینجا بعد از اینکه ما این بیاکتک رو تشکیل دادیم از 34 نفر شروع شد و الان چیزی حدود 200 نفر و اینها زن هستن، زنای خانه‌دار هستن، بچه دارن، میترسوننشون، آزارهای عجیب و غریب میکنن، قلبشون رو درد میارن، چه میدونم تهدید مرگ میکنن خودشون رو، بچه هاشون رو. به هر حال با وضعیت بسیار بسیار بدی روبرو هستن همه اینها، ولی با این حال بسیار خوب کارشون تا حالا انجام دادن و حتی این مسئله رو به سازمان ملل بردن و اونجا ممنوع کردن. این بیاکتک به هر حال به هر ترتیب ادامه همون چیزی که بود که قبلا بود، مثلا من این رو دوباره ساختم و بعد این مسئله الان توی اسپانیا همه میشناسن، هم منو میشناسن، هم مسئله رو میدونن، هم به اینا اجازه درست کردن یه دونه اسوسییشن دادن، یعنی اتحادیه دادن، میتونن بیان تو خیابون اعتراضات بکنن، میان تو خیابون اعتراضات میکنن، من خودم میرم تو خیابون اعتراضات میکنم. ولی متاسفانه این مسئله هر روز بدتر میشه. در حقیقت بعد از سال 2003 که اوباما آمد و این مسئله به اصطلاح پول رو برای تحقیق کردن روی مغز گذاشت، این مسئله در همه دنیا بدتر شد و ما امروز شاهدون هستیم که در همه دنیا ارگانیزاسیون های مختلف وجود دارند که این کار انجام میدن. اینایی که با شما بودن اینا کی بودن؟ خلاصه اینایی که با شما مشکل داشتن کی بودن؟ متوجه شدی؟ اینایی که با شما بودن خلاصه کی بودن؟ بله اینا شیعه هستن. اینا شیعه هستن. اینایی که من رو اذیت میکنن شیعه هستن. اینایی که اینجا این تشکیلات بیاکتک رو ساختن اسپانیایی هستن. کسانی خب چرا شما رو انتخاب کردن؟
میگم چرا شما رو انتخاب کردن؟ میدونید به خاطر اون کارهای سیاسی فکر میکنید؟ بله بله ادامه بفرمایید گوش بدم. میکنم. بله ادامه بدین. بله حالا آیا مثلا یه کشور سومی مثل ایران این کار رو به اینها گفته و که من احتمال اینم میدم، چون زمانی که منو گرفتن یک دونه آدم بسیار فاسدی اینجا دادن و اینها به هر حال شاید این کار مثلا بسیار رجوع کرد. منتها یه چیزی که جاشم مسلمه اینه که خود این سنه و این چیزا که بسیار هم بد رفتار میکنه با اسیرایی که اینجا دارن اسپانیایی هستن، میسوزونتشون، اذیتشون میکنه، نمیذاره بخوابن، اگر کاری گیر بیارن نمیذارن کار بکنن. پزشکای اینجا بسیار فاسدن، روانشناساشون همینها بهشون دستور دادن، همین سنه‌ای دستور داد اگه کسی آمد این حرفا رو زد که صدا میشنم و فلان، بگید که این دیوانه است. بعد به این قرصایی میدن که به درد مثلا اکسفرنیا یا مرض جوانی به فارسی میخوره، حال اینا رو بدتر میکنه. بعد اگر به دادگاه برن، قاضی به این به اصطلاح حرف دکتر استناد میکنه، میگه شماها دیوانه اید. اگر زیاد پافشاری بکنن میندازنشون دیوانه خانه. بعضیاشون هم اگر پولدار باشن واسهشون قیم میذارن، میگن شما قادر نیستید از پول خودتون و اینجور چیزا استفاده بکنید. بعد این قیم هم معمولا رفیق همین قاضیه، بعد شروع میکنن به دزدیدن اموال این یارو. هست این مسئله هست، با یه خانمی این کارو میکنه. ولی من در مجموع اونچوری که در اسپانیا میبینم اینه که در حال حاضر همه این مسئله رو میدونن. یکی از بزرگترین مشکلات اسپانیایی ها اینه که کسی این مسئله رو مطرح میکنه که خارجیه و اینا خب دیگه مثل بقیه یکی اصلا اصل راسیستن. در حقیقت اینا 500 سال راسیستن. اگه هیتلر 100 سال پیش بود چه میدونم اسپانیاییایی که رفتن به آمریکا رو کشف کردن و اینجور چیزا رو حتی نسل کشی کردن بعضی از ملت ها مثل یاماها در همین مکزیک 100 سال طول کشید که اینا به وجود بیان. اینا راسیستن. اینا با مراکشی هم 800 سال اینجا بودن، عاقبت اینها رو بیرون کردن. این خیلی بهشون برمیخوره که یک نفر مثل من به اینا این چیزا رو بگه، نه که بگه که تو که از حواست پرت دولت تروریست در بقول معروف به صورت سکرت 200-300 نفر گرفته داره شکنجه میده. این افراد همشون جاسوسای ناخواستن، با چشمان اینا میبینن، با گوشای اینا میبینن، میشنون، ممکنه شماها رو بگیرن. حتی کار به جایی که زنها وقتی من میبینن بچه‌هاشون قایم میکنن. خیلی‌ها با من روبرو نمیشن اصلا، نه میترسن از اینکه بگیرن، اینا رو میترسن. ولی با این اثر بسیار بسیار عمیقی گذاشته روی به اصطلاح این غرور اسپانیایی. میدونی در حقیقت ما اینجا با خدشه دار کردن غرور اسپانیایی ها و با توهین و اینجور مسائل، به جای اینکه بگیم مثلا من چی میدونم آقای منو گرفتن اذیت میکنن اینجور چیزا، ترحم ایجاد بکنیم، به عکسش بگیم که مراقب خودت باش میگیرن. نه، من هیچ وقت به مسئله با کسی صحبت نمی‌کنم که من رو اذیت میکنم. میگم یه همچین چیزی هست، اینا هم هستن، اینم بیاد تک اسپانیاش برو نگاه بکن. و این خیلی به اصطلاح تاثیر گذاشته و تقریبا تمام اسپانیا میدونه. من مثلا توی جاهایی میرم که اصلا هیچ وقت نرفتم، شهرهای کوچیک، تو دههای کوچیک، اونجا من میشناسم. خیلی به غرورشون برخورده. خب البته این نتیجهش این شده تمام این کارا که اینها مثلا اگر من درد بیارن الان یه جایی به غیر از این سرصدایی که هستم، این الان من شروع میکنم به داد کردن.
پلیس هم بیاد در خونه میگم تو دولت تروریست خودت هم یا آدم خودفروخته‌ای کار به اینجا کشیده. به خاطر همینه که به اصطلاح فقط یه درد رو تحمل میکنن، اونا همین درد به اصطلاح سر و صداهاش، نه که گاهی اوقات اینقدر بلند میشه. همین الان هم بلنده، نه؟ خب همین الان به شما چی میگن؟ خب همین الان به شما چی وقتی میگن؟ این کارو شروع کردن من برای مقابله با این صدای چی؟ هیچ نمیگن، هیچ حرفی نمیزنن، فقط صدا میکنن. صدای چی؟ الان سال‌هاست به من چیزی نمیگن، صدای چی؟ مگر اینکه خودم مثلا بخوام 2 کلمه با اینا حرف بزنم. و توی خود اینا جالبه، اگه یکی از اینا شروع بکنه به درد آوردن اینجور چیزا، یکی از اونجا که میگه این کارو نکن، به این یارو فوشش هم میگه حتی این کارو نکن چون این داد میزنه فلان بیسار، بعد از اسپانیا به ما تلفن میکنه که نکنید با این کار. این کار به اینجا کشیده. در حقیقت من به جای اینکه اینجا ترحم مردم رو جلب بکنم، مردم رو آگاه میکنم که چنین چیزی هست و باید از این بترسن و حتی احساساتشون رو تحریک میکنم. خیلی از اینا ناراحتن چون من بودم مثلا میگم این حیوونا چیکار میکنن، جور مثلا دلخور میشه ما رو اونجا بشه، میاد تو خیابون علنا میگه که این به ما میگه حیوان. همین مسائلی. در حقیقت این رو من به عنوان یه دونه راه حل، یه تاکتیک انتخاب کردم که به اینها فحاشی بکنن، اینها رو کوچیک بکنن، بی شخصیت بکنن، بگن تو آدم نالایق و بی سوادی هستی که نمیتونی کار شرافت ندانه بکنی، سادیستی، مریضی و به خاطر اینکه یه پولی رو توی بگیری و توی شکم زن و بچت بکنی چه میدونم به آدم کشی و چیز دست میزنی. خیلی ها رو کشتن تا حالا. یکی از کارهای اصلی که اینا میکنن و در حقیقت اینجا به صورت عمومی گفته میشه از طرف تمام این ویکتیم ها، کسانی که به صورت اسیر این مایند کنترل هستن، اینه که به اینها میگن که ما شما رو ول نمی‌کنیم، تنها راه حلی که دارید باید خودتون رو بکشید. و این رو وقتی میگن که میزان به اصطلاح دردها و سوزوندنها و چه میدونم سرصداها و اینا به حد اعلاست. در حقیقت اینا این شکنجه رو به خاطر این میدن که روحیه شما رو ضعیف بکنن و بتونن شما رو وادار به اون کاری بکنن که اینها میخوان. خیلی رو وادار به روسفه‌گری میکنن، خیلی رو وادار به جاسوسی میکنن، خیلی رو وادار چه میدونم به فروختن مواد مخدر میکنن. ولی با این حال این بیاکتک تا به حال بسیار خوب عمل کرده و در حقیقت الان قدم بعدی ما که بازم به نوعی کسی که داره اون رو به اصطلاح پایش رو میذاره منم، اینه که این از صورت به اصطلاح این فدراسیون ها و اتحادیه های کشوری، چون در همه دنیا هست، در مکزیک هست، در خود آمریکا هست، در خود آمریکا بسیاران هستن تو همه شهرها میان تظاهرات میکنن که اینا دیگه از این صورت تک در بیان به صورت کنفدراسیون در بیان تا بتونن بهتر عمل بکنن. یکی از برنامه‌های ما اینه الان و این کار اتفاقا در این صفحه من که در حقیقت با بیاکتک رابطه داره، من تو بیاکتک هیچ کارم در حقیقت فقط مهردارشم. اون 3 تا دونه مهر داره، یکیش دست منه که من میتونم به هر کسی بخوام بهش به این سازمان بنویسم و بدم. اونم به خاطر اینکه ازم می‌خواستن قدردانی بکنم، چون من گفتم که این مسئله شما اسپانیایی هست که باید حل بکنید. اینا هر سال چه میدونم جلسه دارند، رئیسشون انتخاب میکنن، آدمای مختلف. آدم در نظر گرفت که اینا آدمای به اصطلاح سالمی نیستن، اینا بسیار اذیت. من متوجه نشدم این شرکت کارش چیه؟ فیسبوک و این ور اون ور از صبح تا شب داد میکشن. این شرکت نیست، این یک دونه اتحادیه است، اسوسییشن. نه در حقیقت این یک دونه نهادیه که یک عده‌ای رفتن توش و از این یک دونه نهادی ساختن که در حقیقت دولتیه، یه چیزیه که به اصطلاح فردی نیست، فیزیکی نیست که یه نفر باشه، بلکه یک عده. نه این شرکت کارش اینه که از حقوق کسانی که به اصطلاح
دچار این مشکل مایند کنترل هستن یا این کنترل مغز و اعصاب هستن دفاع بکنن. این شرکت، این اتحادیه یا این به اصطلاح برگردیم بگیم اسوسییشن، کارش اینه. خب این در همه کشورها هست دیگه. الان ما بعد از 2003 تا حالا شاهد این هستیم که هر روز تعداد اینها بیشتر میشه. حتی تعداد کسانی که اسیر نیستن ولی این رو میدونن و از این دفاع میکنن بیشتر میشه. حتی ما کسانی داریم در یوتیوب و اینور و اونور که دکترند و این مسئله رو میدونن و میان و راجع به این صحبت میکنن بدون اینکه خودشون ویکتیم باشن، از حقوق اینا دفاع میکنن. در حقیقت این مسئله ثابت کردنش بسیار ساده است، چیز بسیار مشکلی هم نیست، ولی انجامش تا این سطح که شما بتونی مثلا چه میدونم بری یه خانمی رو در مثلا شما رو در رومانی گرفتن، من رو در اسپانیا گرفتن، من خانمی میشناسم در ژاپن گرفتن، یک خانمی دیگر میشناسم در آلمان گرفتن، یکی از بچهای مجاهدین رو که البته من خیلی قیافه نحسش رو هم نمیخوام ببینم در چیزم هستش به اصطلاح یکی از رهبرانش هم هست در انگلیس گرفت. این رفته بوده آمریکا. منظورتون چی گرفتن؟ یعنی قربانی شده؟ خب اینا رو که شما قربانیه دارن شکنجهش میدن سالها سلام. بله این کارو شما امروز میتونید با یه کامپیوتر مثل همین کامپیوتری که الان بهتون نشون میدم انجام بدید. هستش ویدیوهایی هستش تو یوتیوب که مثلا یارو میره توی کتابخونه بزرگ تو آمریکا، کتابخونه‌های آمریکا خیلی بزرگن، بعد همینجور طبقه بعد بالکن دارن، میتونی یک میره توی نشون میده قشنگ، میتونی توی یکی از این بالکن‌ها با یه نفر از که مثلا 100 متر پایین‌تر نشسته تماس میگیره، با این حرف میزنه و اینجور چیزا. حتی توی خود آمریکا مثلا گاهی اوقات توی جایی مثلا مثل واشنگتن یا توی مثلا نیویورک اینها میرن و این رو به صورت جمعی با همه میکنن، همه دل درد میگیرن، همه سر درد میگیرن. این کار در جنگ عراق کردن. در جنگ عراق قبل از اینکه به اصطلاح ارتش آمریکا حمله بکنه، این به اصطلاح ارتش عراق رو به وسیله سر و صداهای عجیب و ترسناک و درد و اینجور چیزا اصلا قبل از اینکه وارد جنگ بشن خلع کردن. این کار هم میتونن با جمع بکنن، هم میتونن با فرد بکنن. این در حقیقت یک اسلحه عمومیه. یکی از آخرین شواهدی که داریم که میشه گفت نوع این صداها چطوریه، کاری هستش که چند هفته پیش در کوبا با کارمندان سفارت آمریکا کردن، در مغزشون صدا انداختن. یک دونه ویدیویی هست که من این حالا میذارم توی صفحه واسه دوستان ببینن که اونها میگن که این صداها رو انداختن تو گوش این افراد. خب به وجود آوردن این صداها ضبط شده نیست. شما تو مغزتون 6 تا دونه به اصطلاح امواج مغزی شناخته شده دارید که با فرکانسی‌های بسیار پایین کار میکنن، البته بیشتر. شما اگر مثلا آلفا و بتا و تتا و اینا اسمشون، شما اگر آلفا رو که به اصطلاح مینیممش بسیار فرکانسی‌های پایینیه، حتی اگه شما به فیزیک دانا و اینا و کسان که بسیار هم تو برق واردن بگی میگن امکان نداره، ولی نه ممکنه. نه اینا با پایین و بالا بردن به اصطلاح فرکانسی‌های اینا، اگه مثلا فرکانسی آلفا مینیممش کمترینش 2 و بیشترینش 4، اگه این رو از 2 بیاری روی 1 صدا ایجاد میشه، اگه بیاری روی 4 1 صدای دیگه ایجاد میشه و این رو فقط شما میشنوید. بعد بحث اینه که چطور اینها صدا رو به گوش شما میفرستن. خب این صدا رو درست همونطور میفرستن که الان من با شما حرف میزنم، در حقیقت با امواج میکروویو و امواج رادیو. منتها این رو فقط شما میشنوید، ولی شما وقتی تو خیابون داری راه میری واسه اینکه اینا مشکلات ایجاد میکنن برای چیزی که شما میبینی و میبینن مردم بگن که این دیوانه است. نه خب چطور؟ با چشمان ما
اینا باید تمام. خیلی خوب، علتش اینه که اینا وارد هیپوتالاموس شدن. هیپوتالاموس در حقیقت جایی که تمام اعصاب‌های مغزی ما، بدن ما، اعصاب‌های بدن ما و حتی همین ستون فقرات ما که عصب کلی داره، این به اصطلاح اینو کنترل میکنه. شما وقتی اون تو وارد باشی میتونی به اصطلاح بدی به بخش چشمش و ببینی اون که من میبینم، میتونی وارد گوش بشی. صداهایی که شما میشنوید، این صداها رو شما در حقیقت از گوش شما نمیگذره. اگر قرار میشد که این صداها از گوش شما، از لاله گوش شما بگذره، از پرده گوش شما بگذره، تا حالا پرده گوش شما پاره شده بود. چون بعضی وقتا اینقدر زیادن نه این صداها که شما نمیتونید تحمل بکنید، بلکه اینها مستقیما این صداها رو در مغز شما ایجاد میکنه و هیچ کس به غیر از شما نمیشنوه. بنابراین اگر شما تو خیابون راه میرید و کسی به شما توهین میکنه، مطمئن باشید که این مأمور سیاه هست یا این مأمور هر ارگانیزاسیون دیگری، هر تشکیلات به اصطلاح جنایتکار دیگری مثل سیاه و چه میدونم سنئی و اینا هستن. نه، اونها هستن که برای اختلاف انداختن بین شما و دیگران این رو میگن. کارهای بدتر میکنن. مثلا میگن که چه میدونم اگر با اینها وارد صحبت بشید، که بزرگترین اشتباهه، که در اونجا کار مغزشوری انجام میشه. در حقیقت اینها میخوان مغز شما رو بشورند تا شما رو وادار به کارهایی بکنند که اونها میخواهید. مثلا مغز شما رو بشورند، برگردن بگن که این چه زندگیه، این چه بدبختیه، این چه بیچاره‌ایه، خلاص بشم، اینو اونو، این حرفا رو میگن. بعد شما فکر میکنید که مغز خودتونه که داره این فکرها رو میکنه، ولی این مغز شما نیست. شما باید بین افکار خودتون و افکاری که اونها برای شما فکر میکنن و شما فکر میکنید که فکر شماست تشخیص بدید. و به خاطر اینه که در حقیقت توهین کردن به اینها و ساکت کردن اینها به سلامت روحی شما کمک میکنه. خب من 19 سال اسیر اینا هستم. اگر قرار می بود با اینها صحبت بکنم، خب این از صبح که بلند میشه تمام وظیفه‌ش اینه که بیاد اینجا بشینه. من یه سوال بپرسم. ماشین ها سر صدا میکنن. یعنی شما معتقدین، یعنی شما اجازه بدین، شما معتقدین که یک مشت آدم توی یک ساختمانی مثل اداره نشستن و دارن این عملیات رو انجام میدن؟ بله این که حتی تصاویری هم هست از این، عکسایی هم گرفتن از این. مهم اینه که ببینیم این چطور کار میکنه. این دو بخش، یه بخشش هست که در حقیقت کامپیوتر بسیار بسیار قویه که با ساتلیت وصل شده و این صداها رو ایجاد میکنه و این دردها رو میاره و این سوزش‌ها و این جور چیزا رو. این یک بخششه که این یک دونه کامپیوتره که در حقیقت با یک ساتلایت، نه، با یک دونه ماهواره در تماسه. یک بخش دیگه بخش به اصطلاح مأمور سیاسی که ایجنت، نه، که این پول میگیره. این کارش اینه که بشینه با شما حرف بزنه، تمام روز مغز شما رو بخوره و مغز شما رو بشوره و شما رو وادار به خودکشی بکنه یا وادار به این کار بکنه اون کار بکنه. تمام روز شما رو تحت خلاصه حالتهای عصبی قرار بده، بگه بچه‌تو میکشم، بگه زنتو میکشم، بگه خودتو میکشم. به من مثلا وقتی میگه میکشم میگم خب بزن بکش، بعد میگه خب نمیتونم، میگم بس غلط میکنی، میگی میزنم میکشم، خفش. متوجهی؟ خب این یارو واسه خودش چون با این دستگاه هستش خودش رو بسیار قادر میدونه. یه آدم مریض روانی سادیسته، به خودآزاری در حقیقت مبتلا شده، اینو مبتلا کردن، به این پول زیادی میدن. این در حقیقت انتظار این که یک نفر برگرده بهش فحش بده نداره، برگردش انتقاد بکنه، بهش بگه تو آدم بی همه چیزی هستی، اینی اونی فلانی بیساری، آخرش هم آخر عمر دیوونه میشی مثل بقیه جنایتکارهای دنیا و شکنجه هایی که دادی پشیمون میشی، چه میدونم معتاد میشی، عرقخور میشی، این میشی اون میشی. اون انتظار این رو نداره. اون انتظار داره که بهش احترام بذارن. و وقتی بهش به احترامی میکنی نمیتونه کار خودشو انجام بده. اگر این میتونسته تا حالا کار خودشو انجام بده، من هیچ کدوم از این کارا نمیتونستم بکنم.
حتی نقاشی هم نمیتونستم بکنم. البته من نقاشی رو خب من شغل اصلیم تکنیشین درجه 1 ساختمانم، توی دانشگاه نارمک تهران گرفتم. بعد رفتم آلمان طراحی صنعتی خوندم، این درس رو دیزاین. بعد هیچی، خلاصه بعد دیگه درسمون تموم شد، انقلابم شد و تو انقلابم شرکت کردیم و این مشکل هم واسه ملت به وجود آوردیم. آمدیم به آلمان، دیدیم که دیگه خلاصه اصلا وضع خراب بود. گفتیم بریم سفری بریم بگردیم. اومدیم تحصیلاتمون تموم کردیم و مدرکمون هم گرفتیم و رفتیم پرتغال. از پرتغال آمدیم اینجا و با یه خانومی آشنا شدیم که آلمانی حرف می‌زد. من نمی‌شناختم اسپانیایی. راجع به نقاشیات برام توضیح میدی؟ بعدم 40 سال با هم می‌شیم. چی کار داری می‌کنی؟ ببینید این نقاشی‌ها، تمام اون نقاشی‌هایی که مربوط به از 2003 تا به حال هستن، اینها کلا یک پیام دارن همشون، و اون اینه که در حقیقت به مردم بگن که در این دنیا چه وضعیتی برای این کسانی که مبتلای به این خلاصه اشارت هستن اتفاق میفته. اسمش رو گذاشتیم حک ذهنی. مثلا شما می‌بینید که جان بله این در حقیقت همینه، حک ذهنی گذاشته. کسانی که در حقیقت این هستن چه احساساتی دارن. خب حالا به هر حال من قبلا نقاشی می‌کردم البته، ولی دیگه بعد از من تو نقاشی‌های شما ماهواره می‌بینم، مغز می‌بینم، آدم می‌بینم. اینا رو شما آمدن دقیقاً شما تو این نقاشی‌ها ماهواره می‌بینید، حتی تکس‌هایی می‌بینید که میگه که این حک ذهنی رو تموم بکنید، فحاشی می‌بینید، حتی خطوطی می‌بینید که مثل امواج هستن، رنگ‌های مختلف می‌بینید. کل اون به اصطلاح ساختار نقاشی یه حالت به اصطلاح انفجاره، بعضی وقتا غمگینه، بعضی وقتا شاده، ولی این نقاشی‌ها بسیار معروفن. خیلی از ارگان